Hello and welcome. به این قسمت از سوالات اینترویو سیتیزنشیپ آمریکا خوش اومدین. در این بخش رو سوالات سیویک کار میکنیم. سوالات سیویک یعنی سوالات مدنی و تاریخی. یادآوری میکنم هر روز میتونین یک کلمه جدید با حروف فارسی و تلفظ صوتی در کانال اینستاگراممون یاد بگیرین. اینستاگرام ما هست English.2Englisi.Farsi. لطفاً سابسکرایب کنید تا از ویدیوهای بعدی به محض اینکه اضافه میشن باخبر شین. روی هم رفته 100 تا سوال سیویک داریم که بعضیش راجع به دولتن و بعضیش راجع به تاریخه. توی اینترویو همه 100 تا سوال رو ازتون نمیپرسن. شاید 10 تا یا دور و بر 10 تا سوال ازتون بپرسن. ولی ما همه سوالای سیویک که تاریخ، جغرافی و دولتی هست رو در طی این چند ویدیوی آینده روش کار میکنیم. سوالها قرمز هستن و جواباشون سبزه. بعضی از سوالها البته چند تا جواب دارن ولی میگن که مثلا یکیشو بگین یا 3 تاشو بگین. به اینا که رسیدیم من بهشون اشاره میکنم. سوال اول هست What is one reason colonists came to America? What is one reason colonists came to America? یکی از دلایلی که مستعمره‌نشینان به آمریکا آمدن چیست؟ مستعمره‌نشینان یا colonists آدمایی بودن که از قاره اروپا مخصوصا کشور انگلستان اومدن به قاره آمریکا و گفتن که اینجا دیگه مال ماه، زمین ماه اینجا. یکی از دلایلی که اینا اومدن به این قاره چیه؟ دلایل زیاده ولی شما فقط یکیشو باید بگین. What is one reason colonists came to America? One یعنی یک. What is one reason colonists came to America? همینطور که الان رو تصویرتون میبینین جواب زیاده. من همشون رو میخونم ولی روی 2-3 تاش تمرکز میکنیم. جوابا هستن freedom یعنی آزادی، political liberty آزادی سیاسی، religious freedom آزادی مذهبی، economic opportunity فرصت اقتصادی، practice their religion دین خودشون رو دنبال کنن، escape persecution فرار از آزار و اذیت. چون فقط لازمه یکیشون رو نام ببرین میتونین بگین freedom آزادی، freedom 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 یا میتونین بگین آزادی سیاسی political liberty political liberty political liberty political liberty. بازم میگم فقط یه دونش رو لازمه بگین. هر کدومو میخواین انتخاب کنین. یا میتونین انتخاب بکنین بگین آزادی مذهبی religious freedom religious freedom religious freedom religious freedom. سوال بعدی هست Who lived in America before the Europeans arrived? چه کسانی قبل از اینکه اروپایی‌ها بیان تو آمریکا زندگی میکرد؟ Who lived in America before the Europeans arrived? Who چه کسی یا چه کسانی lived زندگی میکرد in America در آمریکا before قبل از اینکه the Europeans اروپایی ها arrived رسیدن. Who lived in America before the Europeans arrived? جوابش هست آمریکاییای اصیل یا آمریکاییای بومی. ما تو فارسی میگیم سرخپوستا ولی این کلمه تو انگلیسی گفتنش اشتباهه. هیچ وقت نگین سرخپوست. بگین American Indians American Indians یا Native Americans Native Americans. هر دوش یه معنیه. منظورش از آمریکاییای اصیل یا آمریکاییای بومی. American Indians یا Native Americans. هر کدوم بخواین میتونین بگین. Native Americans. سوال بعدی Name one American Indian tribe in the United States. یک قبیله آمریکایی بومی در ایالات متحده را نام ببرین. دوباره زیر کلمه one یعنی یک خط کشیده شده که یعنی با اینکه زیادن شما فقط یکشو بگین. Name one American Indian tribe in the United States. Name یعنی نام ببرید. One یک. American Indian آمریکایی بومی. Tribe قبیلی.
in the United States در آمریکا. Name one American Indian tribe in the United States. توی جواب 10-20 تا هستن ولی من چند تاشو که اسمشون آسون تره اینجا گذاشتم. شما فقط 1-2 تاشو حفظ کنین چون فقط ازتون خواسته یکیشو نام ببرین. از بالا میخونم Cherokee, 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 Apache, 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 Cheyenne, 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 Lakota, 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 Inuit, Inuit, Inuit. تو سوال فقط گفته یکشو نام ببرید. هر کدوم که واسهتون آسون تره رو حفظ کنین. What group of people was taken to America and sold as slaves? چه گروهی از مردم را به آمریکا بردن و به عنوان برده فروختن؟ What group of people was taken to America and sold as slaves? What group چه گروهی of people از مردم was taken برده شد to America به آمریکا and و sold فروخته شد as به عنوان slaves بردگان. What group of people was taken to America and sold as slaves? جوابش هست آفریقایی ها. میتونین بگین Africans, Africans, Africans. یا مردمی از آمریکا. People from Africa. People مردم from از Africa آفریقا. People from Africa. People from Africa. People from Africa. Africans یا people from Africa هر کدوم خواستین میتونین بگین. هر دوش درسته و یک معنیه. There were 13 original states. Name 3. اول 13 تا ایالت وجود داشت. 3 تا از اونها رو نام ببرید. There were 13 original states. Name 3. There were بود 13 original اولیه states ایالت ها. Name 3. 3 تاشو نام ببرید. There were 13 original states. Name 3. اینجا اسم هر 13 تاشو میتونین ببینین. هر 3 تاش که واسهتون راحت تره رو میتونین حفظ کنین. از بالا میخونم New Hampshire, New Hampshire, New Hampshire, Massachusetts, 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 Rhode Island, Rhode Island, Rhode Island, Connecticut, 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 New York, New York, New York, New Jersey, New Jersey, New Jersey, Pennsylvania, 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 Delaware, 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 Maryland, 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 Virginia, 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 North Carolina, North Carolina, North Carolina, South Carolina, South Carolina, South Carolina, Georgia, Georgia, Georgia. سوال بعدی. Why did the colonists fight the British? چرا استعمارگران با انگلیسی‌ها مبارزه کردند؟ یعنی چرا آدمای اولیه اروپایی که اومده بودن تو آمریکا زندگی می‌کردن و تحت سلطه انگلستان بودن تصمیم گرفتن که با انگلیسی‌ها بجنگن و دیگه جزو انگلستان نباشن. Why did the colonists fight the British? Why چرا did گذشته رو مشخص میکنه. The colonists استعمارگران fight جنگیدن the British انگلیسی ها. Why did the colonists fight the British? این سوال 3 تا جواب داره. اولیش هست because of high taxes. Taxation without representation. معنیش هست به دلیل مالیات بالا. مالیات بدون نمایندگی. یعنی آدمایی که تو آمریکا زندگی میکردن و هنوز تحت سلطه انگلستان بودن باید هنوز به انگلستان مالیات پرداخت میکردن ولی هیچ نماینده‌ای نداشتن که تو آمریکا برای اونا حرف بزنه. مثلا نماینده مجلس نداشتن. برای همین تصمیم گرفتن که با انگلیسی‌ها بجنگن و استقلال به دست بیارن. جواب اول هست
because of به خاطر high بالا taxation مالیات. داخل پرانتز taxation مالیات without بدون representation نمایندگی. Because of high taxation. Taxation without representation. جواب بعدی because the British Army stayed in their houses. داخل پرانتز boarding quartering چون ارتش انگلیس در خونه اونها زندگی میکرد. خونه اونها میموند. اینا دیگه راضی نبودن که ارتش انگلستان که این همه مالیات بالا ازشون میگرفت بیاد تو خونه هاشون بمونه. داخل پرانتز bordering یا quartering منظورش این که اتاق یا قسمتی از خونهشون رو بیان اشغال کنن. Because the British Army stayed in their houses. Because the British Army stayed in their houses. جواب اول بود high taxation یا taxation without representation. جواب دوم هست because the British Army stayed in their houses. Because به خاطر اینکه the British Army ارتش انگلیسی stayed میموند in داخل their houses خانه آنها. Because the British Army stayed in their houses. و جواب سوم because they didn't have self-government چون اونها دولت خودکفا نداشتن یا دولت خودشونو نداشتن. Because به خاطر اینکه they آنها didn't have نداشتن self-government دولت خودشونو. Because they didn't have self-government. پس برای این سوال هر سه جواب باید بدین. سوال بعدی هست The Federalist Papers supported the passage of the U.S. Constitution. Name one of the writers. مقالات فدرالیست از تصویب قانون اساسی ایالات متحده حمایت کردند. یکی از نویسندگان این مقاله ها رو نام ببرید. دوباره این سوال خواسته که از بین چند تا جواب یکیشو بگین. Federalist Papers یا مقالات فدرالیستی یه مجموعه از 85 تا مقاله و انشا بود که آدمایی که تو اسلاید بعدی میبینیمشون نوشته بودن که مردم رو راضی کنن که قانون اساسی رو به عنوان قانون اصلی کشور بدونن و این رو بین مردم پخش کرده بودن. سوال میگه که یکی از نویسندگان این مقاله ها کی بود؟ The Federalist Papers supported the passage of the U.S. Constitution. Name one of the writers. The Federalist Papers مقالات فدرالیستی supported حمایت کردند the passage of تصویب شدن the U.S. Constitution قانون اساسی آمریکا رو. Name نام ببرید one یکی of the writers از نویسندگانش رو. 3 تا از نویسندگان اینجا هست. داخل پرانتز اسم اولشونه و بعدش اسم فامیلشونه. میتونین کل اسم کاملشو بگین یا فقط اسم فامیلیشو بگین. جیمز مدیسون، جیمز مدیسون، جیمز مدیسون. الکساندر همیلتون، الکساندر همیلتون، الکساندر همیلتون. پابلیوس، پابلیوس، پابلیوس. پابلیوس نام مستعار الکساندر همیلتون بود. پس میتونید فقط بگین الکساندر همیلتون. و آخریش جان جی، جان جی، جان جی. پس بین جیمز مدیسون، الکساندر همیلتون، جان جی یکی از اینها رو باید بگین. سوال بعدی هست What is one thing Benjamin Franklin is famous for? یکی از چیزهایی که بنجامین فرانکلین برای اونها معروفه چیست؟ دوباره این سوال پرسیده که one یعنی یکی از این چیزها رو بگین. What is چی هست؟ One thing یک چیز Benjamin Franklin is هست famous معروف for برای اون. What is one thing Benjamin Franklin is famous for? آسون ترین جوابش هست که بگین US diplomat دیپلمات آمریکایی. US diplomat US diplomat یا مسن‌ترین عضو کنگره قانون اساسی oldest member of the Constitutional Convention oldest member of the Constitutional Convention oldest member of the Constitutional Convention. یعنی که میتونین بگین first
Postmaster General of the United States. اولین مدیر کل پست ایالات متحده. First Postmaster General of the United States. First Postmaster General of the United States. یعنی که میتونین بگین Writer of Poor Richard's Almanac. نویسنده کتاب Poor Richard's Almanac که فارسیش میشه سالنامه ریچارد فقیر. Writer of Poor Richard's Almanac. Writer of Poor Richard's Almanac. یا started the first free libraries. اولین کتابخانه های رایگان را راه اندازی کرد. Started the first free libraries. Started the first free libraries. Started the first free libraries. بازم میگم چون توی سوال ازتون یک جواب خواسته آسون ترینش اینه که بگین US diplomat. ولی خودتون تصمیم بگیرین که کدوم جواب دوست دارین بدین. سوال بعدی Who is the father of our country? پدر کشور ما کیست؟ Who is the father of our country? Who is چه کسی هست؟ The father پدر of our country کشور ما. Who is the father of our country? George Washington. Who is the father of our country? George Washington. George Washington. George Washington. Who was the first president? اولین رئیس جمهور کی بود؟ Who was the first president? Who was چه کسی بود؟ The first اولین president رئیس جمهور. Who was the first president? George Washington. George Washington. George Washington. سوال بعدی What happened at the Constitutional Convention? در کنفرانس قانون اساسی چه گذشت؟ What happened؟ چه گذشت؟ چه اتفاقی افتاد؟ چی شد؟ At the در Constitutional قانون اساسی Convention کنفرانس. What happened at the Constitutional Convention? What happened at the Constitutional Convention? تصویرتون 2 تا جواب میبینین که هر دوشون به یه معنی هن. هر کدوم خواستین میتونین بگین. The Constitution was written. جمله اول The Constitution was written. قانون اساسی نوشته شد. جمله دوم The founding fathers wrote the Constitution. پدران مؤسس قانون اساسی رو نوشتن. پس کلاً جواب این که چه اتفاقی افتاد توی Constitutional Convention یا کنفرانس قانون اساسی هست که قانون اساسی نوشته شد. The Constitution was written. Constitution نوشته شد. Constitution یعنی قانون اساسی. The founding fathers پدران مؤسس wrote نوشتن the Constitution قانون اساسی را. پس میتونین بگین The Constitution was written یا میتونین بگین The founding fathers wrote the Constitution. سوال بعدی هست What is the supreme law of the land? برترین قانون سرزمین چیست؟ یعنی بالاترین قانون کشور آمریکا چیه؟ What is چی هست؟ The supreme بالاترین law قانون of the land. Land یعنی زمین یا سرزمین. What is the supreme law of the land? جوابش هست The Constitution یعنی قانون اساسی. The Constitution. The Constitution. The Constitution. What does the Constitution do? قانون اساسی چیکار میکنه؟ What does چیکار میکنه؟ The Constitution قانون اساسی. What does the Constitution do? این سوال 3 جواب داره که هر 3 تاشو باید بگین. اولیش هست sets up the government. دولت رو برپا میکنه. Sets up the government. Sets up the government. Sets up the government. جواب بعدی defines the government. دولت رو تشریح میکنه. یعنی توضیح میکنه که دولت آمریکا چجوری باید تشکیل بشه. Defines the government. Defines the government. و جواب سومش protects basic rights of Americans. از حقوق اولیه آمریکایی‌ها محافظت میکنه. Protects محافظت میکنه the basic اولیه rights حقوق of Americans.
آمریکایی ها را. Protects the basic rights of Americans. Protects the basic rights of Americans. Protects the basic rights of Americans. سوال بعدی. When was the Constitution written? قانون اساسی کی نوشته شد؟ When was کی the Constitution قانون اساسی written نوشته شد. When was the Constitution written? When was the Constitution written? 1787. 1787. 1787. 1787. Who wrote the Declaration of Independence? چه کسی اعلامیه استقلال رو نوشت؟ اعلامیه استقلال یه کاغذی بود که توی اون آمریکایی‌ها اعلام کردن که ما از انگلستان استقلال داریم و واسه خودمون کشور جدا هستیم. چه کسی اعلامیه استقلال رو نوشت؟ Who چه کسی wrote نوشت the declaration یعنی اعلامیه of independence. Independence یعنی استقلال. Who wrote the Declaration of Independence? Who wrote the Declaration of Independence? Declaration of Independence. جوابش هست Thomas Jefferson. Thomas Jefferson. Thomas Jefferson. Thomas Jefferson. When was the Declaration of Independence adopted? کی اعلامیه استقلال تصویب شد؟ When چه زمانی؟ Was بود the Declaration of Independence اعلامیه استقلال adopted تصویب شده. When was the Declaration of Independence adopted? July 4th, 1776. July 4th, 1776. میتونین بگین 4th of July, 1776. July 4th, 1776. یا 4th of July, 1776. 4th of July یا روز 4 جولای روزیه که Declaration of Independence امضا شد و تصویب شد. پس 4th of July 1776. Declaration of Independence. Declaration of Independence اعلامیه استقلال 4th of July یا July 4th 1776. یادتون نره سابسکرایب کنین تا از ویدیوهای بعدی که راجع به سوالای سیویک اینترویو سیتیزنشیپ آمریکا میذارم به محض اینکه ویدیوها اضافه میشن با خبر شین. Goodbye.